امشب در 24 واکنش‌های گسترده به هتل خواندن بند زنان زندان اوین توسط فائزه هاشمی. اصلا اوین هتله از چه جهت؟ امکانات خوبی داره. بعضی زنا من مردا رو نمی‌دونم، زندان‌های دیگر رو نمی‌دونم. شماری از خانواده زندانیان میگن صحبت‌های فرزند هاشمی رفسنجانی تحقیر رنج اونهاست. گفتگو با خود فائزه هاشمی تا لحظات دیگه. تأکید مقامات اسرائیلی بر رصد هر نوع خطر احتمالی از طرف تهران. نتانیاهو میگه جمهوری اسلامی همچنان خطر مرکزی برای این کشوره. و از ظن جاسوسی در روند انتقال تجهیزات پزشکی به ایران از سوئد، 2 برادر ایرانی تبار در ارتباط با این پرونده بازداشت شدند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. خانواده‌های شماری از زندانیان زن سیاسی در زندان اوین اظهارات فائزه هاشمی درباره هتل بودن این زندان رو تحقیر رنج زندانیان خوندن. این خانواده‌ها به ایران اینترنشنال گفتن تجربه فائزه هاشمی در زندان استثنایی و مبتنی بر جایگاه خانوادگی او بوده و هیچ شباهتی به شرایط اکثریت زنان زندانی نداره. به گفته اونها بسیاری از زندانیان سیاسی زن در اوین با کمبود امکانات اولیه، شرایط بهداشتی نامناسب، فشارهای روحی شدید و فضای ناامن مواجهند. فائزه هاشمی دختر اکبر هاشمی رفسنجانی به تازگی در ویدیویی گفته بند زنان زندان اوین مثل هتله. خب انگار من دست زندانم خوبه دیگه، که هر حال وقتی شما بیا بری زندان دیگه زندان عادی میشه. واقعا زندانی میشید واقعا به معنی واقعی مثل دیگران. بابا من قشنگ دقیقاً میگن که جاشون فرق میکنه هتل. نه ببین اصلا اوین هتله. از چه جهت؟ امکانات خوبی داره. بعضی زنا من مردا رو نمیدونم، زندان‌های دیگر رو نمیدونم. یعنی آقا مهدی هم زندانی که بودن اونم عادی بود. اصلا مهدی که بیچاره حتی با سیاسیام نبود، با مالیام نبود. با یه تعدادی افراد، حالا نمیخوام بگم چیا، ولی یه افراد خیلی که اصلا متفاوت بودن با خودش بود. اون بر عذاب گذاشته بود. پیش از شروع برنامه گفتگوی تلفنی داشتم با خود فائزه هاشمی و ازش درباره اظهاراتش درباره شرایط زندان اوین پرسیدم. و همونجور که گفتم این امکانات مال بند زنان زندان اوینه. باز این با بازداشتگاه‌های زندان اوین فرق میکنه ها. ما یه بند زنان داریم، یه دونه بازداشتگاه‌های 209 مثلا مال سپاه، مال وزارت اطلاعات، اونا چنین شرایطی اصلا نداره. این فقط مال بنده. دومی که مردان حتی زندان اوین هم و سایر زندان‌های کشورم من اصلا در جریان نیستم چه شرایطی دارن و نمیدونم چگونه است. سوم این که بسیاری از این امکاناتی که الان توی این زندان تو بند زنان زندان اوین وجود داره با تلاش و با فشار خود زندانی‌ها حاصل شده. درسته. فرمودید که اطلاع ندارید، بالاخره شما فعال سیاسی هستید، مطمئنم با کلی از زندانی‌های سابق و فعلی صحبت کردید، چه در بند چه در آزادی. آیا از تجربه اونها شنیدید در مورد شکنجه‌ها، در مورد بندهای دیگر، زندانهای دیگر که شرایط چطوریه، به خصوص برای کسانی که ممکنه وضعیت متفاوتی داشته باشن؟ نه، شکنجه ها، چون الان من وقتی تو در مورد این قضیه صحبت کردم نگفتم در مورد شکنجه بودن نبودنش، من گفتم امکانات بند زنان زندان اوین. حالا شکنجه ها، فشارها، اون استرس ها، اونا همه جای خودش داره. ما حتی ممکنه این زندانیان زنی هم که تو اینجا هستن خیلی موارد دچار این فشارها بودن، نمیتونیم بگیم نبودن. امکانات زندگی تو بند زنان زندان اوین بحث این صحبت بوده ها، حتما شنیدین دیگه کامل. بله. آره، بنابراین نه اون حتما هست. حالا توی دوره‌های کمتر میشه، توی دوره‌های بیشتر میشه، اونی که اصلا شکی توش نداریم. خیلی ممنون از شما. ولی در مورد امکانات من حالا بله با زندانیای دیگه هم تو جای دیگه هم صحبت کردیم، ولی هیچ وقت بحثمون نبوده که مثلا حالا من متوجه بشم ببینم اونا مثلا مثل زندان اوین امکانات دارن ندارن. ولی خب زندان قفچک البته خب جای زندانیان سیاسی نیست. تو دوره‌های خاص و تک و توک زندانیان سیاسی رو بردن اونجا شرایط وحشتناکه، یعنی اونجا اصلا شرایط قابل مقایسه با زندان اوین نیست. مثلا اینو که بارها و بارها شنیدیم. البته من خودم هیچ وقت قفچک نبودم، ولی اینکه تو زندان اوین من امکانات خاص داشتم این دروغ محضه. یعنی من قشنگ در کنار بقیه زندانی‌ها بودم و هر چی اونا داشتم منم داشتم، هر چی من داشتم اونا هم داشتن. خیلی ممنون خانم. میدونیم مثلا الان مثلا در اپوزیسیون خارج از کشورم بعضی اوقات مثلا این فیلم خانم محمدی که داره میرقصه منتشر میشه و بعد خیلی میگن خب این چه جور زندانی اگر نرگس محمدی داره با موسیقی اونجا میرقصه، این با اون تصویری که خیلی دیگر از
راویان تجربه زندان کشیدن در جمهوری اسلامی توصیف میکنن خیلی متفاوته، به خصوص دست کم مثلا دهه 60 زندانیان مجاهد خب تصویر خیلی تاریکتری از اون زندان ها منتشر میکنن در مقایسه با این چیزی که ما میبینیم. این تفاوته به نظرتون دلیلش چیه؟ خب اولا ببینیم به مرور زمان تغییر شرایط کشور، به خصوص این از وقتی فضای مجازی و این اینترنت و اینا رو افتاده که هر موضوعی فوری میره اونجا و اطلاع رسانی میشه، شرایط بین المللی، خود تلاش خود زندانیا و اینا همه با هم مؤثر بوده که شرایط زندان ها تغییر کرده. مثلا اون دهه 60 ما یه کشور انقلابی داشتیم، تو کدوم انقلابی مثلا یا کدوم شرایط انقلابی عاقلانه رفتار میکنن یا درست رفتار میکنن که مثلا فکر کنیم اون موقع این گونه باید باشه. نه، منم اتفاقا تو زندان که بودم، این بچه‌هایی که دهه 60 هم تو زندان بودن تعریف میکنن، واقعا مو بر تن آدم صاف میشه از وقایع ناگوار، جنایات یا اون رفتارهای وحشیانه، شکنجه ها، اینا که اونا میگن اصلا چیز نیست. ولی خب به مرور زمان این مثلا سال 88 جنبش سبز، اونا هم افرادی که زندانی میشدن به خصوص مردا تحت شکنجه بودن دیگه. اون موقع همون سه تا از اونها که کشته شدن، اون آقای سهرابی و روح‌الامینی و یکی دیگه هم بود، من همشون اسمو یادم میره متاسفانه. مثلا اونا نمادی از همون شکنجه های توی کهریزک بودن دیگه که اونا کشته شدن تو زندان ها با همون شرایط. اینا سال 88 هم شکنجه ها کم نبود. حتی آقای حمزه کرمی که اونم جزو همون دستگیر شده ها و شکنجه شده ها بود، یه نامه سرگشاده برای آقای خامنه ای مینویسه. البته ایشون عفو میخوره، به خاطر همون نامه میاد بیرون و حالا بعد از اون یعنی دیگه متوجه شدن که اینا همه داره میاد توی رسانه ها و نمیتونن جمعش بکنن. شرایط عمومی، شرایط به هر حال کشور، شرایط بین المللی، شرایط رسانه ها، اینا همه خانواده ها اطلاع رسانی که کردن، اینا همه سبب شده که اینا به هر حال حکومت مجبور شده رفتاراشو اصلاح بکنه دیگه. ولی الان هم گاهی همون اتفاقات ناگوار میفته، نمیتونیم بگیم مثلا هیچی نیست. ولی خب به نظر من انتاجی که من اطلاع دارم درصدش خیلی کمتره. و افراد کمتری مواجه میشن، حداقل تا تو زندان اوین و بند زنان. گفتگویی بود که کمی پیشتر با فائزه هاشمی داشتم. این توضیح رو هم بدم که خانم هاشمی رفسنجانی دقایق پیش از شروع برنامه با من تماس گرفت و علیرغم توافق اولیه برای حتی مصاحبه زنده، بعداً گفت فکر کرده من از رسانه دیگری هستم و با عذرخواهی گفت تمایلی نداره با ایران اینترنشنال گفتگو کنه، ولی با پخش این گفتگوی تلفنی که پیشتر انجام شده بود با این توضیحی که الان دادم موافقت کرد. فرج سرکویی نویسنده و روزنامه‌نگار از فرانکفورت و آتنا دائمی فعال حقوق بشر از کانادا با ما هستن. ممنونم از هر دوی شما تجربه زندان جمهوری اسلامی رو داشتید. آقای سرکویی با شما شروع می‌کنم. چقدر آن چیزی که خانم هاشمی توصیف کرد با تجربه شخصی شما همخوانی داره؟ من نخست یک نکته بگم برای که بسیار مهم است بعد درباره تجربه صحبت کنم. خیلی مختصر. ببینید، کسی که اینجا تجاوز به زبان و تجاوز به شعور مخاطب هست. وقتی کسی میگه زندان، فلان زندان هتله، اصلا فرض کنید که امکانات در زندان دموکراتیک ترین کشورها که همه قواعد هم رعایت میکنن، هتل نیست. هتل جایی است که آدمی انتخاب میکنه، حالا متناسب با پولش میره اونجا، مدت اقامتش خودش تعیین میکنه، هر وقت دلش خواست میاد بیرون میره، نمیدونم هر کاری دلش خواست میکنه. این همتراز کردن هتل و زندان ذهنیتی است که در واقع هم به زبان فارسی، هم به زبان تجاوز میکنه، هم به شعور آدم‌ها. هتل بار مشخصی داره. این یک نکته. در همین گفتگوی تلفنی شما اگه نگاه کنید، یک بار دیگه این اتفاق افتاد و اون این است که ایشون گفتن که بله در دهه 60 و اینها فشار انقلابی بود، رفتار عاقلانه‌ای با زندانیان نشد و کدام انقلاب رو میشناسین که رفتار عاقلانه کرده؟ کشتار سال 60 که بچه‌های زیر 18 سال رو کشتن که حتی اسمشون رو نمی‌دونستن، اسامیشون رو در روزنامه اعلام کردن که بیاین اسمشون رو بگین، جسدشون رو تحویل بگیرین، خطاب به والدین. کشتار سال 67 اون به اصطلاح پروسه توابسازی لاجوردی و چه که اینا هستش دیگه در تواریخ و خاطرات. اطلاق لغت عاقلانه، واقعا این کدوم ذهنیت هست؟ این اصلا بحث عاقلانه و غیر عاقلانه است. یعنی در واقع یک نوعی سرکوب رو سفیدشویی کردن، حتی در حد تجاوز به زبان. من واقعا شگفت زده شدم برای کسی که اهل سیاست هست، کسی که کسی که زبان بلده، فارسی بلده. آخه شما چطور هتل زندان این شد معادل؟
حالا تو زندان امکاناتی هست. این هتل آقای سرکویی در همین گفتگویی هم که ما پیش از برنامه باش کردیم دوباره تاکید میکنه که مقصود او به بند عمومی زنان هست و باز اشاره میکنه که سرکوب و شکنجه در زندان‌های جمهوری اسلامی هست. اصلا من بحثم این نیست که اصلا من عرض کردم دیگه در زندان در یک کشور دموکراتیک که همه قواعد دموکراسی رو در زندان رعایت میکنه دیگه، امکانات همه چی. زندان هتل نیست چون شما انتخاب نکردید. زندان به معنای این است، به خصوص ما داریم اینجا بحث زندانیان سیاسی عقیدتی و دینی میکنیم، اینی که آزادی رو از شما گرفتن. این که یک کسی آزادی رو از شما میگیره، بعد شما رو تحت تعقیب قرار داده، بعد پرونده شما رو میدونه، جزئیات زندگی شما رو میدونه، در بازجویی شما رو زیر فشار گذاشته، سعی کرده شما رو خرد بکنه. حال همه اینا رو شما بگین هتل، آخه این همترازی، این هم ارز دانستن هتل و زندان، حالا من اصلا به امکاناتش کار ندارم، زندان با هر امکانات، این تجاوز و خیانت به ذهن، تجاوز زبان و خیانت به ذهن مخاطبه. اما در مورد زندان خب بله همیشه اینجوری بوده، در همه کشورها اینجوری بوده که متناسب با جنبش مردم، متناسب با ترسی که حکومت از مردم دارد، متناسب با مبارزه که زندانیان میکنن، متناسب با اینکه مثلا حکومت چقدر میترسه، چقدر عقب نشینی کرده، چرا رفتار با زندانیان متفاوت بوده. شما همین زندان اوینی که ایشون میفرمایند هتل، این قتلگاه بوده، واقعا قتلگاه بوده. ببین خاطرات بخونید. بعدشون زندان توحید، اینا ببینید وحشتناکترین زندان زمان شاه کمیته مشترک ضد خرابکاری بود. بعد اینا اینو گرفتن کردن بند 3000 وحشتناکترین زندان از نظر شکنجه، میگم اوین هم بود ولی از نظر شکنجه. بعد اسمش گذاشتن زندان توحید. ببینید اینجاست که من میگم تجاوز به زبان. اینا مقدس‌ترین اصل اسلام توحید دیگه. توحید اولین اصل پرنسیپ اسلامی. اینا اینو اسمشو گذاشتن برای کشتارگاهی که در اون آدم‌های بسیار شکنجه دادن، شکنجه کشتن، تمام شاخصاش هم هستش. بنابراین این که ما بعداً مثلا امکانات مطرح میکنن. خب من اصلا نمیفهمم، مثل این که شما اون چی که الان زندانیان دارن، حتی ایشون میگن دارن، بازم از آیین‌نامه زندانیان سیاسی، یعنی حقوق زندانیان سیاسی، آیین‌نامه بین‌المللی که ملزم هست به کنوانسیون‌های بین‌المللی کمتره. بنابراین چگونه ایشون میآیند و بعدم یادتون باشه ما در همین زندان اوین مثل بکتاش آبدی رو نکشتن. بله بیمار بود نبردنش تا مرد در زندان، یعنی عملا یک قتل آگاهانه مگه انجام ندادن؟ مگر ما این همه زندانی رو نمیبینیم که بهشون مثلا در شکنجه چه در بازجویی چه بلاهایی بر سر اینا آوردن؟ و بعدم این که شما بیاین بگین هتله، آقا آزادی رو از یکی میگیرند، این هتل نیست. خانم دائمی، همونطور که آقای سرکویی گفت، برای بسیاری از کسانی که تجربه زندان‌های جمهوری اسلامی رو دارن میدونن که فاصله زیادی با هر آن چیزی که حتی بخوایم هتل بخوانیم داره. اما در این حال هم بعضی تصاویری منتشر میشه از داخل زندان اوین، به خصوص بندهای عمومی، که ممکنه سوال انگیز باشه برای خیلی ها که چطور هستش در داخل زندان اوین فرش هست یا بعضی ها دسترسی به بعضی وسایل دارن یا حتی میرقصن، موسیقی پخش میکنن. این تناقض‌ها رو چطور میشه توضیح داد؟ من اول سلام میگم به شما آقای سرکویی و همه بینندگان محترم. اول از همه من باید بگم که من اولین باری که لفظ هتل اوین رو شنیدم سال 93 بود، وقتی بازداشت شدم. بازجو به راننده میگفتش که بریم هتل اوین. در نتیجه این رو قاطعانه به شما میگم که این ادبیات جمهوری اسلامی هست و میخواد که همه زندان‌های ایران رو شکل هتل نمایش بده. و دوم باید بگم که اون امکاناتی که خانم هاشمی الان ازش یاد کردن الان وجود نداره. اتفاقا دفعه قبلی که ایشون از داخل زندان نامه دادن، حمله کردن به زندانیان، همون اون مقدمه چینی بود برای جابجایی بند زنان که اون زمان زمزمش بود. بند دیگری رو برای زنان آماده کرده بودن، می‌خواستن که زنان رو به جای دیگه منتقل کنن که بعد از حمله اسرائیل به زندان اوین زنان به قرچک منتقل شدن و وقتی از قرچک برگردونده شدن به اوین دیگه به اون بند قبلی برنگردوندن، اونها رو بردن بند دیگری، تمام اون امکاناتی که داشتن رو ازشون گرفتن و همچنین صداشون رو هم خفه کردن. شما اگر دقت بکنید بعد از انتقال زنان از قرچک به زندان اوین دیگه شما نمیبینین که از بند زنان زندان اوین خبری بیاد بیرون، کنشی باستا پیدا بکنه بیرون، بیانیه‌ای بیاد بیرون و این دقیقاً همون هدفی بود که خانم فائزه هاشمی با اون نامه‌ای که دادن دنبال می‌کردن. اما در مورد امکاناتی که سابقاً در بند زنان بود، از سال 91 که در واقع اون بند تأسیس شد و زنان زندانی رو به اونجا منتقل کردن، زنان زندانی سیاسی رو به اونجا منتقل کردن، هیچ امکاناتی نبود. زنان اونجا با اعتصاب غذا تونستن که
یک سری امکانات به دست بیارن که همه اون امکانات جزء آیین‌نامه سازمان زندان‌ها هست و همه زندان‌های ایران باید که این امکانات رو داشته باشن. زنان زندانی سیاسی در زندان اوین با اعتصاب غذا، با مبارزه، با در واقع اینکه مطالبه گری کردن، تونستن این امکانات رو به دست بیارن، چیزی که حقشون بود، چیزی که باید در تمام زندان‌ها باشه. اما این فیلم‌هایی که اومد بیرون، خب اونها هم همه از نظر من تمام اونها مقدمه چینی برای همون سرکوب بنده زنان بود. قبلا هم حتی در برنامه خود شما حضور پیدا کردم و اینها رو بیان کردم. اما همه اون امکانات، من گفتم اینا باید با آیین‌نامه خود زندان تحویل میداد، اما تحویل نمیداد و اینها رو در واقع با پیگیری زندانی‌ها به دست اومد. امکان آشپزی کردن در بند زنان بعد از یک دوره طولانی اعتصاب غذا به دست اومد. تمام اون امکانات از جمله فرش و میز ناهارخوری یا تلویزیون که در همه زندان‌ها، در همه بندها هست، حتی در سلول‌های انفرادی هم الان تلویزیون گذاشتن. همه اینها هست توی بندها. منتها اون چیزی که بند زنان داره و بیشتر از زندان‌های دیگه داره، از زندان‌های خصوصا شهرستان‌ها، با مبارزه خود زندانیان به دست اومده. و یک نکته دیگه هم که بخوام بگم، ایشون در رابطه با رانت‌هایی که دارن استفاده می‌کنن دروغ گفتن. چند نمونهش رو اگر من بخوام به شما بگم اینه که ایشون حتی ورود خانواده‌شون به زندان برای ملاقات مسیرش از خانواده‌های دیگه جداست. یعنی خانواده خانم هاشمی و حتی برادرشون زمانی که در زندان بودن، اینها داخل زندان با ماشین‌های ویژه می اومدن داخل زندان. سالن ملاقاتشون جدا بود. اون مسیری که خانواده‌های ما 3 طبقه بعد می اومدن پایین یا 3 طبقه بعد میرفتن بالا، پله‌ها رو میپیمودن که بتونن ما رو ملاقات بکنن، اینها این سختی‌ها رو نداشتن. سالن ملاقاتشون جدا بود. ملاقاتاشون همیشه حضوری بوده و ملاقاتاشون تایمشون هم حتی بیشتر بود. و از طرفی هم به هر حال به خاطر رانتی که داشتن، به خاطر موقعیت خانوادگی که داشتن، اگر درخواستی از زندانبان‌ها می‌کردن خیلی راحت‌تر در اختیارشون قرار می‌گرفت، از جمله مرخصی، از جمله آزادی، از جمله اینکه حتی داخل زندان امکانات بیشتری بخوان داشته باشن. خانم فائزه هاشمی کسی بودن که در داخل بند زنان زندان اوین تلویزیون اختصاصی داخل بندشون، داخل تختشون داشتن. اینکه ایشون میگن از رانت استفاده نمی‌کردن دروغ محض. و همچنین چیزهای دیگه اغلب مثل خوراکی یا حالا لباس، هر چیز دیگری هم ایشون بیشتر از سایرین میتونستن ازش برخوردار باشن. اعزام‌های پزشکی، داروهایی که تحویل زندانیان داده میشه. همین مدتی پیش خانم سمیه رشیدی از همون بند کشته شدن به خاطر عدم رسیدگی پزشکی و این چیزی بود که در زنان زندان اوین همه ما تجربهش کردیم، از اینکه اجازه نمیدادن راحت و آزادانه تلفن داشته باشیم، از حق اعزام درمانی بهره مند بشیم، از اینکه حتی خانواده‌هامون کتاب، دارو، لباس بتونن به راحتی تحویل ما بدن. ما این امکانات رو نداشتیم. اما بر اساس چیزهایی که خود من در اون زمان می‌دیدم، چیزهایی بوده که مربوط به دوره‌ای بوده که خانم هاشمی قبلا در زندان بودن، ایشون خیلی راحت این اختیارات رو داشتن که بتونن چیزهایی رو وارد زندان بکنن، خانواده‌شون براشون بیارن. و همونطور که گفتم شرایطشون استثنایی بود و همونطوری که خانواده‌های زندانیان گفتن، حرفایی که ایشون الان میزنن قبلا زدن و زمینه سازی سرکوب بند زنان بود، در واقع همون تحقیر کردن رنج زندانیان هست. آقای سرکوهی، من و شما و خانم دائمی و فعالان سیاسی و روزنامه‌نگاران ممکنه با جزئیات شرایط جمهوری اسلامی رو بدونن، اما همین تناقض‌ها، همین ابهاماتی که در مورد نه فقط زندان اوین، در مورد بسیاری دیگر از ویژگی‌های جمهوری اسلامی هست، به قول این نسل جدیدی‌ها به نظر باگ یا خطا نیست، فیچر یا ویژگی سیستم به نظر میاد. مثلا میگم یک بیننده غربی وقتی تصاویر زندان اوین رو میبینه یا دختران نسبتاً با حجاب کم و بیش آزاد، نه فقط بعد از موضوع زن زندگی آزادی، حتی پیشتر از اون در شمال تهران تصاویری میومد که ممکن بود با بعضی از پایتخت‌های اروپایی مشابهت داشته باشه. یا موسیقی، حالا ممکنه ندونن که زنان نمیخونن ولی میبینم مثلا در فضای جمهوری اسلامی موسیقی خوانده میشه. یا خیلی از کسانی که یک سفر توریستی یک هفته 2 هفته‌ای از اروپا یا آمریکای شمالی به ایران دارن، میگن نه ایران خیلی هم خوش گذشت، وضعیت متفاوتی بود. به نظر نمیرسه که همه اینها تصادفی بوده باشه. این تناقض‌ها، این ابهامات چقدر به نظرتون شناخت جمهوری اسلامی رو برای مخاطب، برای بیننده‌ای که تمام این ریزه کاری‌ها رو نمیدونه، چقدر دشوار و پیچیده میکنه؟ من اولا معذرت بخوام که صحبت همتراز کردن زندان و هتل و این همتراز کردن اون کشتارها به عنوان رفتار غیر عاقلانه من اونقدر عصبانی کرد یا تحت تاثیر قرار داد که یادم رفت سلام بکنم به شما، به بینندگان و به خصوص به خانم دائمی که همینجا که نشسته خودش نمادی سالها زندانی سیاسی بوده، بخشی از سلامت خودش رو به دلیلی که
در زندان به اصطلاح امکانات بهداشتی درباره در اختیارش نداشتن از دست داده. عذرخواهی می‌کنم چون واقعا خیلی من زندانی بودم و کسی که میگه زندان هتل اصلا مثل اینکه یک خنجر میزنه به قلب من و مادرم و که پشت زندان ها گریه میکرد و همه داستان ها پشت شکنجه ها و اینا. اما ببینید نخست یک نکته توجه بکنیم که ما الان در ایران یک بسیار جنبش های گوناگون داریم و این جنبش های گوناگون در یک بستر دموکراتیک اغلبشون وجود دارن و خواست آزادی زندانیان سیاسی، عقیدتی و دینی یکی از خواسته های اصلی هر جنبش دموکراتیکی هست و خوشبختانه در ایران هم این خواست داره مطرح شده، سالهاست مطرح شده، به میان مردم راه یافته و در واقع اگر این خواست آزادی زندانیان سیاسی یکی از خواسته های جنبش مردم بشه، ما گام مهمی در دموکراتیزی کردن فرهنگ جامعه برداشتیم، هرچند تا وقتی جمهوری اسلامی از زندانی سیاسی و عقیدتی دینی خواهد بود. بعد درست در این شرایط که این خواست اهمیت داره، درباره اون داره مثلا بحث میشه، به میان مردم برده میشه، یکی میاد میگه آقا زندان هتل، حالا این خیلی مهم نیست، این اصلا لازم نیست با خواست آزادی زندانیان سیاسی عقیدتی بگید. ممکنه که وقت خانم رفسنجانی یا هر کسی دیگه وقتی این جمله رو گفته این منظور رو نداشته باشه، ولی دقیقاً برآورد این گونه تبلیغات به سود زندان، به سود جمهوری اسلامی و میخواد به اصطلاح آزادی زندانیان سیاسی رو از دستور روز مبارزات دموکراتیک مردم خارج بکنه. این یک نکته دیگه. اما اون نکته چیزی هم که شما گفتین، ببینید شما بستگی داره از چه منظری به این به اصطلاح به قول شما نمادهای متضاد با هم در جمهوری اسلامی نگاه میکنید. اگر مثلا فرض کنیم در یه زندانی امکانات بسیار خوبی هستن که حالا نیست، خانمات نام گفتن گرفتند و اینا، اما یک انسانی که طرفدار حقوق بشره و به آزادی دموکراسی معتقده که نمیگه که خب شما هر دارید آدم‌ها رو بگیرید زندان کنید عوضش بهش یخچال بدین. نه، اون میگه که آقا زندانی سیاسی نباید داشته باشید، زندانی سیاسی و عقیدتی نباید وجود داشته باشه، حالا بهش یخچال بدین یا ندین. در مثلا ایران بگم خیلی از کسانی که اعدام شدن به شهادت بسیاری از کسانی که بودند و دیدند و اینها، سرودخوانان رفتن اعدام شدن. پس ما بگیم اینا خیلی خوشحال بودن بهشون امکان سرود خوندن داده شده بعد اعدام کردن. این که مثلا در زندان کسانی میرفتن، خب طبیعیه ما در زندان مثلا خب سرود میخوندیم، شلاقش هم میخوردیم در زندان، چه میدونم سعی میکردیم روحیه و چیز خودمون حفظ کنیم. اصلا اینا مسئله نیست، اینا نامسئله است که چرا یکی در زندان میرفته، چرا مثلا یه عده بی‌حجاب. ببین اینکه جمهوری اسلامی در برابر جنبش زنان و نافرمانی مدنی اونها عقب نشینی کرده، بله این یه واقعیته، ولی مسئله اصلا اینه که حجاب اجباری نباید وجود داشته باشد. اجبار در حجاب یعنی سلب آزادی پوشش، این اصلا نباید وجود داشته باشد. این که حالا من چقدر میتونم اجراش کنم یا چقدر نمیتونم، حتی قبل از جنبش زن زندگی آزادی هم اینا در خیلی از روستاها و اشایان نمیتونستن این قانون اجرا کنن، امکاناتش نداشتن. اما بحث این نیست که جمهوری اسلامی کجا امکان سرکوب داره، کجا نداره، کجا بیشتر مثلا امکانات از زندانیان میگیره، کجا مجبور میشه مثلا یه یخچال به اونا بده و فلان. بس این اساس قضیه است. و به نظر من این کسانی که نگاه میکنن غربی‌ها، اگر شما میگید بله یه توریستی ممکنه بره مثلا مهمون خانواده میشه، ایرانی‌ها محبت دارن بله، اما اون کسانی که جدی هستن، اول اون دولت‌ها که همه چیز میدونن، شوخی نکنید، خبرنگاران و روزنامه‌نویسان و اندیشمندان و متفکران، یعنی کسانی که اهل تفکرن، که با یک بی‌حجاب یا با یک یخچال در زندان که گول نمیخورن، که اون بحثش اصلا این نیست که یخچال داره یا نداره. برای اعتراض میکنه، میگه شما باید آیین‌نامه زندان رو رعایت کنید و رعایت نمیکنه جمهوری اسلامی، یعنی اون امتیازات که زندانی سیاسی داره طبق آیین‌نامه زندان بهش نمیده. ولی اون اصلا بحثش این نیست. بحثش این است که شما داشتن زندانی سیاسی، کسی که به جرم عقایدش، فعالیت سیاسیش یا عقاید دینیش زندانی میشه، این اصلا خلاف دموکراسی، خلاف اعلامیه حقوق بشر است. ولی مثلا در همین مورد خانم محمدی ما دیدیم در بین بعضی از چهره‌های سرشناس، بعضی از اپوزیسیون هم میگن که نه، یه کاسه زیر نیم کاسه است، اگر اون میتونه برقصه، اگر میتونه آواز بخونه، اگر میتونه بیاد بیرون، پس حتما یه توطئه‌ای اون پشت است. ببین یه عده هستن در واقع هر چهره‌ای که در ایران هر کاری میکنن رو بخوان خراب کنن. شما نگاه کنید، یکی از سخنگوی تشکل‌های سنتی فرهنگیان، یکی از چهره‌های درخشان مبارزه دموکراتیک و سنتی است که تشکل معلمان، اعتراضات، اعتصابات همه میدونن. خب برداشتن بهش داره، آیه ورزشکار معروف اومده بهش توهین می‌کنه، دیگه محمد و فلان اینا. یه عده هستن که اصلا تصورشون اینه، یا همه اعدام میشوند
یا مبارز نیستن و همش مثلا چی بعد توتایی بعد خودشون نه اعدام میشن نه هیچی، خودشون اینجا نشستن فقط در فضای مجازی توییت میزنن. یعنی خیلی هم جالبه شما خودتون چه کار میکنین مگه؟ ببین یه دستن در ایران دارن مبارزه میکنن و در مبارزه شما بالا و پایین داری، افت و خیز داری، متناسب با شرایط تاکتیک‌های گوناگون انتخاب می‌کنی. مهم اینه که مستقل از جمهوری اسلامی و در بستر دموکراتیک مبارزه کنی. خب خانم محمدی مثلا در من که عقاید سیاسیشون واقعا نمیدونم که جهتگیری مثلا سیاسی مشخصه چیه، اما یه فعال حقوق بشر در همه زمینه‌ها از همه مثلا کسانی که قربانی مثلا پایمال شدن حقوق بشر شدن دفاع کرده، بعد صدای جهانی داره، یک اعلامیه که میده در همه جا منعکس میشه چه و چه و چه. حالا یک زمانی در زندان شاد بوده و رقصیده، پس این کاسه زیر نیم کاسه. من واقعا این گروه سیاسی که این کارا رو میکنه و همه رو میکوبه چون میترسه، این گروه اصلا ترسانه. و واقعیت قضیه که شما چه کار کردین آخه؟ شما مگر در ایران زندانیان سیاسی گرایش‌های گوناگون نداریم که دارن مقاومت میکنن؟ از همه گرایش‌ها هستن. خب اینا در وقتی هم که شب تو زندان دور هم جمع میشن، سرود هم با هم دیگه میخونن، شادی هم میکنن، رقص هم میکنن. ما هم تو زندان میکردیم، از همه گرایش‌ها با هم بودیم. من بودم تو همه ابینی که میگه در جمهوری اسلامی. خب با همین کارو میکردیم. یعنی اینکه پس ما زندانی سیاسی نبودیم، ما شلاق نخورده بودیم، ما آزادی از اون گرفته نشده بود، ما مبارزه نکرده بودیم به دلیلی که مثلا دور شام نشستیم سفره انداخته بودیم، یه دست چشم مأموره رو دور میدیدیم میگفتیم بزن بزن بزن. خب زندانی سیاسی باید چهره مرده به خودش بگیره. اتفاقا رمز این که آدمی شخصیت خودش رو در زندان حفظ کنه، مواضعش حفظ کنه، انسانیتش حفظ کنه، همینه که همین شادی‌های کوچکه، همین سرود خوندن است. ببین شما تو سلولی نیست، سلول بغلی به شما مرس میزنه، تق تق تق، شما روحیه میگیرین. این کسانی که این حرفا رو میزنن اصلا نه یه عمر زندان رفتن، خوشبختانه زندان رفتن چیز خوب نیست که آدم برای کسی آرزو کنه، نه اینکه یک عمر مبارزه کردن، نه در پیچیدگی‌های مبارزه بودن، فقط نشستن تو فضای مجازی از پشت سنگر این کامپیوترها و نمیدونم لپتاپ‌ها و هندی‌هاشون دیگران تخریب میکنن. خب اینا ولی اینا تأثیری ندارن، اینا واقعا تأثیری ندارن. مبارزه جریان داره و تحت تأثیری، چون مبارزه اصلا چیزی که از دل جامعه برمیخیزه، به این نیستش که تو فضای مجازی یه عده میخوان یه در خراب بکنن. حالا بخشش هم البته به نظر من حکومتی هست، بخشش گرایش‌های سیاسی هستن، بخشش هم حکومتی هستش. بنابراین اصلا نه به اصطلاح محققین و روزنامه‌نویسان و رسانه‌های جهانی فریب این چیزا جمهوری اسلامی رو میخورن، نه این که مثلا یه آدم مبارزین واقعی. کسی که این فریب رو میخوره اون آدمی است که اصلا اون آدمی است که یا قصدی داره میخواد این فریب رو بخوره، یا اونچنان ذهنیتی داره که تصور میکنه زندانی بودن خوبه، ولی اگه سرود بخونن پشت به آقا این که کسی زندانی شده باشه، این ما اعتراض باید داشته باشیم. من خواستار آزادی همه زندانیان سیاسی، عقیدتی و دینی هستم، چه برقصن چه نرقصن، چه گریه کنن چه عزاداری کنن. چه حرفیه این؟ کسانی که این مسئله ها رو به نظر من وارد این داستان میکنن، درست به نظر من همدست کسانی هستن مثل خانم رفسنجانی که میگه زندان هتله. اینا میگن بله خب ببینید این عده هتله، یعنی در واقع دست به دست هم میدن تا از زندان سفیدشویی کنن، تا به زبان تجاوز کنن، تا مبارزه رو به اصطلاح بشدن. اما در این حال من به نظرم اینجور واکنش‌ها رو خیلی نباید جدی گرفت. اگه جدی بود که این همه مبارزات در ایران نبود. خانم ادامه، آقای سرکوبی میگه نباید جدی گرفت، ولی این عدم انسجام، عدم پیوستگی بدون تاثیر نیست دیگه طبیعتا. و میدونیم در زندان جمهوری اسلامی شما ممکنه برید و فردا جنازتون برگرده، ممکنه محو بشید، ممکنه شکنجه بشید، ممکنه مورد تجاوز قرار بگیرید، ممکن هم هست با یه کیفیتی بالاخره تصویری از شما به بیرون مخابره بشه که خیلیا به تردید بیفتن که این واقعا همون جمهوری اسلامیه که میگن خیلی سرکوبگره. چقدر به نظرتون این عدم انسجام و پیوستگی باعث مخدوش شدن تصویر میشه؟ ببینید اول از همه من فکر می‌کنم که این عدم همبستگی از عدم باور به قدرت خودمون میاد. یعنی وقتی که من میبینم که حالا چهره‌های مطرح میکنن که زندانی سیاسی واقعی اون کسیه که حالا جنازش بیاد از زندان بیرون، این در واقع اون قدرت زندانی، قدرت مردم رو داره نادیده میگیره که اگر که ما الان مثل کشتار دهه 60 کشتار دست جمعی زندانیان رو نداریم، از قبل تمام این سالها مبارزه هایی هست که صورت گرفته، اگر که
مردم در خیابان، در هر جایی، در هر موقعیتی که داشتن فریاد نمیزدن زندانی سیاسی آزاد باید گردد، شاید الان هم همچنان ما داشتیم اون کشتار دست جمعی دهه 60 رو تجربه می‌کردیم. این از قدرت مردم میاد. اگر که الان بند زنان زندان نمیاد، الان که نه قبل از این جابجایی ها امکاناتی رو داشته، این از قدرت اون زندانی سیاسی میاد که تونسته مطالبه بکنه و حق و حقوق خودش رو بگیره و این عدم انسجام چهره ها رو مخدوش میکنه. بله درسته و باعث میشه که در واقع یک شک و بدبینی و دوگانگی و چند قطبی ایجاد بشه در جامعه و این ذهنیتی که دقیقاً همین. مثلا من امروز واقعا خیلی تأسف خوردم، یک ویدیویی دیدم که از یکی از این رسانه‌های در واقع فارسی زبان خارج از ایران داشتن حرفایی رو می‌زدن در رابطه با زندانیان و امنیتی ترین مجری صدا و سیما میاد میگه که خب شما دارین حرفای ما رو میزنید، پس ما بریم دیگه برنامه آشپزی بزنیم. ببین این واقعا داره باعث میشه که مبارزه متوقف بشه. این داره باعث میشه که در واقع زندانیان، کنشگران که در داخل ایران هستن، فعالین که در داخل ایران هستن رو به حذف بکنن که اینها نتونن مبارزه بکنن علیه جمهوری اسلامی، در صورتی که در تمام این سالها اگر که حتی ما کوچکترین دستاوردی هم داشتیم، این از حاصل تمام این سالها مبارزه بوده و این فضایی که داره ایجاد میشه و صرفاً هم فقط به خاطر این هستش که با عقیده یک نفر مخالفت هست، یک نفر رو خوششون نمیاد ازش، شروع میکنن به این حمله ها، شروع میکنن به این تخریب ها، به تهمت زدن، به تهدید کردن و این فضا رو ایجاد کردن که خود این داره باعث میشه که در واقع خب وقتی مردم نگاه میکنن، طرف ممکنه با خودش بگه که من برم داخل زندان، این همه هزینه بدم، این همه سال دور از خانواده، این همه سال از همه چی محروم بشم، سلامتیم بزنم، برم که بعد وقتی آزاد شدم بیان به من بگن که تو مورد جمهوری اسلامی هستی که آزاد شدی، چجوری شد که تو آزاد شدی. خب این باعث میشه که مردم نرن حتی حقوق خودشون رو مطالبه بکنن و به نظر من این فضا داره کمک میکنه به جمهوری اسلامی، همونطوری که نامه پیشین خانم هاشمی باعث شد که در واقع بند زنان رو به شکلی که می‌خواستن سرکوب کردن. حالا همین حرف امروزشون رو هم بعد ببینیم که در ادامهش پیامدهای خواهد داشت. از جمله من فکر می‌کنم حتی اینکه الان نزدیک به 50 نفر در بازداشتگاه‌های مشهد هستن و هیچ خبری ازشون نیست، تلفنی تماسی نداشتن و در وضعیت نامعلوم به سر میبرن. معلوم نیستش که حالا سر اونها چی خواهد اومد، خصوصا که چند نفر از اونها هم هدف این حملات بودن. اینه که من فکر می‌کنم که این حرف‌ها و این در واقع اظهار نظرها داره راه رو برای جمهوری اسلامی باز میذاره برای سرکوب بیشتر و داره بیشتر باعث میشه که مردم از هم گسسته بشه این اتحاد یا همبستگی که قبلا وجود داشته. خانم دائمی خیلی ممنونم از شما، ممنونم از هر دوی شما، آتنا دائمی فعال حقوق بشر از کانادا و فرج سرکویی نویسنده و روزنامه‌نگار از فرانکفورت. بنیامین نتانیاهو میگه جمهوری اسلامی همچنان خطر مرکزی برای اسرائیل و کشورش با چشمان باز هر خطر احتمالی رو رصد میکنه. نخست وزیر اسرائیل با تاکید بر اینکه دولتش لحظه‌ای بر دستاوردها و افتخارات تکیه نمیکنه گفته دشمنان اسرائیل در حال تجهیزند، حماس در غزه از خل سلاح سرباز میزنه و تهدید حزب الله و حوثی‌ها همچنان فعاله. اسرائیل کاتس وزیر دفاع اسرائیل هم با اشاره به گزارش‌ها درباره تلاش تهران برای بازسازی برنامه موشکیش میگه اسرائیل به دقت تحولات ایران رو زیر نظر داره. همکارم سمیرا قرایی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. سمیرا، همه این حرفا به گمانم اهمیت بیشتر و دوچندانی پیدا میکنه وقتی میدونیم که آقای نتانیاهو عازم آمریکاست و گمانه‌زنی‌های زیادی وجود داره در مورد اینکه آیا او در مورد یک حمله دیگر به ایران با رئیس جمهوری آمریکا رایزنی خواهد کرد یا نه. فردا چندین و چند گزارش منتشر شده در روزهای گذشته که آقای نتانیاهو به آمریکا میاد تا در رابطه با یک حمله بزرگ دیگر به جمهوری اسلامی با آقای ترامپ صحبت بکنه، راجع به توان موشک جمهوری اسلامی بخواد با آقای ترامپ هشدار بده. واینت هم چندی پیش گزارش رو منتشر کرده بود مبنی بر اینکه دارن یک پرونده امنیتی اطلاعاتی نظامی آماده میکنن در رابطه با ایران، کارهایی که ایران داره بعد از جنگ 12 روزه انجام میده و تهیه این پرونده به عهده آقای درمر بوده، دست راست آقای نتانیاهو، و پرونده‌ای هست که آقای نتانیاهو با خودش به اینجا آمریکا خواهد آورد تا با ترامپ اون رو به اشتراک بگذاره و به اون نشون بده که جمهوری اسلامی داره چه میکنه. همه این اخبار داره منتشر میشه، هرچند خود آقای نتانیاهو گفته بود که بیشتر راجع به غزه و فاز دوم آتش بس با آقای ترامپ صحبت خواهد کرد، ولی مسلمه که توان موشکی جمهوری اسلامی که در هفته‌های گذشته از سمت رسانه‌های اسرائیل
اسرائیلی مشخصاً راجبش هشدارهای بسیار زیادی آمده، هم جزو محورهای اصلی گفتگوها خواهد بود. در میانه این گمانه‌زنی‌ها، این گزارش‌هایی که داره منتشر میشه، روز چهارشنبه هم یک مراسم فارغ التحصیلی بوده در یکی از دانشکده‌های افسری اسرائیل که مقام‌های ارشد همگی اونجا صحبت کردن. هم رئیس جمهوری اسرائیل، هم نخست وزیر آقای نتانیاهو، آقای رئیس ستاد مشترک نیروهای مسلح اسرائیل اونجا بوده و تقریبا میشه گفتش که همه سران بودن. اسرائیل کاتس وزیر دفاع هم بوده. صحبت‌های آقای نتانیاهو در رابطه با دشمنان اسرائیل در منطقه مورد توجه زیادی قرار گرفته، از جمله این که میگه که ما نمیخوایم که وارد درگیری‌های بیشتر بشیم ولی چشممون هم باز، حواسمون جمعه. در جای میگه که دشمنان ما خیلی ضعیف شدن، دارن زخم‌های خودشون رو میلیسند. میگه که تهدیدات قدیمی شکل و شمایل جدید گرفته، تهدیدات جدیدی داره ایجاد میشه و اسرائیل حواسش به همه اینها هست، چشماش بازه. پیشتر هم گفته بود که ما با چشم باز میخوابیم و اگر که احساس بکنیم که قرار به ما آسیبی زده بشه سریع برخورد خواهیم کرد. آقای کاتس هم میگه که به روزها و به جهان قبل از 7 اکتبر ما قرار نیست که دیگه برگردیم و اون چه که اینها اختیار عمل، آزادی عمل در آسمان خاورمیانه میخونند، میگن که این یکی از محورهای اصلی امنیت ملی اسرائیل شده در این روزها و حاضر نیستن که این رو از دست بدن. این صحبت‌ها هم الان صحبت‌های در خور توجهی هست قبل از اینکه آقای نتانیاهو بخواد وارد اینجا بشه و در مجموع هم شرایط فعلی مشخصا حالا در روز 24 دسامبر اگر بخوایم نگاه بکنیم، سوم دی، اون چیزی که از ایران داریم میشنویم، اون چیزی که در اسرائیل در این سخنرانی ها مثلا گفته شده، حرفای روز گذشته مورگان اورتگاس در سازمان ملل متحد، همگی نشون میده که شرایط فعلی ابهامش نه تنها که کمتر نشده بلکه در وارد یک فضای پرتنش‌تر داریم میشیم. در سوی جمهوری اسلامی صحبت‌های اسلامی هست راجع به آقای گروسی که میگه خودش بخشی از دشمن هست، صحبت‌های تندی هست. از سمت ایتالیا یک مؤسسه اطلاعاتی آمده داده‌های جدیدی منتشر کرده، با منابع در تهران صحبت کرده، میگه که جمهوری اسلامی میخواد بره دنبال سلاح هسته‌ای فشرده و در اسرائیل هم همچنان این هشدارهایی که راجع به توان موشکی دارن میدن داره افزایش پیدا میکنه. دیدار نتانیاهو و ترامپ واقعا میشه گفتش که یکی از مهمترین تحولاتی هست که 2025 سال بسیار پرماجرا رو فرداد میتونه جمعش بکنه. ممنونم از تو همکارم سمیرا قرایی از استودیو دیگر ما در واشنگتن دی سی. 4 گروه مسلح وابسته به جمهوری اسلامی در عراق با تحویل تسلیحاتشون به دولت این کشور موافقت کردند. فائق زیدان رئیس شورای عالی قضایی عراق گفته گروه‌های اصحاب اهل حق، کتایب امام علی، کتایب سید الشهدا و کتایب انصارالله پایبندیشون رو به محدود کردن سلاح به دست دولت اعلام کردند. به گفته او این گروه‌ها که در پارلمان آینده عراق نماینده خواهند داشت، در گفتگوهای با نمایندگان منتخبشون بر اجرای راهنمودهای مرجعیت عالی دینی نجف تاکید کردند. ترسکه صادقی روزنامه‌نگار در پاریس درباره این گزارش جزئیات بیشتری به ما میده. اونطور که عدی عبدالهادی از اعضای برجسته در چارچوب هماهنگی تحت حمایت جمهوری اسلامی فاش کرده، قراره که این روند خلع سلاح گروه‌های مسلح و انحصار سلاح به دولت در واقع در 3 مرحله اجرا بشه. این روند تدریجی خواهد بود اونطور که شما بهش اشاره کردید و البته تاکید شده که آغاز این روند همزمان خواهد بود با تشکیل دولت بعدی. حالا چطور خواهد بود جزئیاتش رو خیلی کم در واقع افشا کرده. در مرحله اول قرار شده که نهادها، گروه‌ها یا سازمان‌هایی که مشمول انحصار سلاح به دولت خواهند بود اینها را به هر حال تعیین می‌کنند، اونها را طبقه بندی می‌کنند. مرحله دوم این هستش که به نوعی این پروسه یعنی روند اداری خودش رو آغاز می‌کنه. چطور این گروه‌هایی که طبقه بندی شدند از لحاظ حقوقی، از لحاظ اداری اینها باید سلاح‌هاشون گرفته بشه و در نهایت
عملا میرسن به خلع سلاح این گروه ها. اما ابهاماتی که در این رابطه وجود داره این هستش که آقای عودی عبدالهادی نگفته که در واقع چطور پیش خواهد رفت. آیا پایگاه های اونها را میبندن در نهایت گروه هایی که اونها در نظر گرفتن که سلاحاشون گرفته بشه؟ آیا قراره که سلاحهای اونها به کدوم نهادها داده بشه؟ نیروهای اونها، به هر حال هر کدوم از اینها یگانهای وابسته به خودشون دارن. نیروهای اونها آیا میرن به خونه هاشون میشینن یا ادغام میشن یا در سازمان های دیگر شروع به کار میکنن؟ اینها ابهاماتی هستش که بوده. البته دست روی یک نکته بسیار حساس دیگر گذاشته، گفته که سازمان هشت‌الشعبی مشمول در واقع انحلال یا حذف سلاح به دولت نخواهد شد، چون مسئله برمیگرده اون موقع به امنیت و ثبات عراق. در نتیجه بحثی که اینجا به وجود اومده در داخل عراق در رابطه با همین نکته بوده که سازمان هشت‌الشعبی به عنوان گروهی که در واقع خودش چتری بوده برای جمع‌آوری این گروه ها، مشمول اگر انحصار سلاح به دولت نشه، خود این پروسه ناقص خواهد بود در آینده. تورسکه صادقی بود. 2 برادر ایرانی تبار در ارتباط با یک پرونده جاسوسی صنعتی در یک شرکت حساس سوئد بازداشت شدند. به گفته منابع آگاه احتمال انتقال تجهیزات پزشکی به ایران در این پرونده بررسی میشه. تحقیقاتی که با سطح بالایی از محرمانگی دنبال میشه بعد از اون وارد مرحله عملیاتی شد که در اوایل اکتبر ضمن جاسوسی تقویت شد. برادر بزرگتر از ژانویه امسال به اتهام جاسوسی صنعتی تحت تعقیب و برادر دیگر به سرقت مرتبط با همین پرونده مظنون شناخته شده. خبرنگارمون مهران عباسیون از استکهلم با ماست. مهران، از این 2 برادر چه میدونیم؟ فرداد، این پرونده یکی از حساس‌ترین نمونه‌های جاسوسی در سوئد. خب تلویزیون 4 سوئد در گزارشی مفصل و بر اساس اسنادی که به دست آورده میگه 2 برادر ایرانی تبار که دهه‌هاست در سوئد زندگی میکنن در مرکز یک پرونده جاسوسی صنعتی قرار گرفتن، پرونده‌ای که پای جمهوری اسلامی هم به طور جدی به اون باز شده. خب طبق این گزارش برادر بزرگتر یک مهندس با تحصیلات عالی بوده که در یک شرکت که در حوزه فناوری پزشکی پیشرفته کار می‌کرده، به سیستم ها و اطلاعات بسیار حساس دسترسی داشته. دادستانی سوئد او رو مظنون میدونه که از ژانویه امسال اقدام به جمع‌آوری اسرار تجاری کرده و پلیس در حال بررسیه که آیا قصد داشته این اطلاعات رو به ایران منتقل کنه یا نه. برادر دوم هم اما نقش متفاوتی داره. او به اتهام سرقت و اون چیزی که در گزارش اومده سرقت فاحش یعنی مشخص شده تحت تحقیق قرار گرفته. این سرقت تجهیزات پزشکی بوده که متعلق به همون شرکتی بوده که به گفته دادستان این سرقت ها مستقیما به پرونده جاسوسی صنعتی مرتبطه. خب این برادر پیشتر هم در همون شرکت کار می‌کرده، اما قبل از بازداشت همکاریشو به دلایلی که رسما ربطی به این پرونده نداشته قطع کرده. بعد از بازداشت هم اخیراً آزاد شده، اما همچنان به گفته پلیس تحت نظارت قرار داره. نکته کلیدی در این پرونده به گفته دادستان اینه که هر 2 مظنون در مواردی با ایران ارتباط داشتن و همین موضوع در کنار ماهیت حساس فناوری که مورد نظر پلیس قرار گرفته باعث شده پرونده از سطح محلی خارج بشه و به واحد ملی جرائم بین‌المللی سازمان یافته برسه. همزمان پلیس امنیت سوئد سپاه هم به طور رسمی وارد پرونده شده، موضوعی که نشون میده ماجرا به امنیت ملی سوئد برمیگرده. و البته باید اینو بگم فرداد که این تنها مورد برادرهای جاسوس در سوئد نیست. پیشتر هم 2 برادر ایرانی تبار که به جرم جاسوسی برای ایران روسیه محاکمه و زندانی شدن، پرونده‌ای برای اونها تشکیل شد که در سطح پرونده‌های درجه 1 جاسوسی قرار داره. یکی از این برادرها حتی به سطح بالای مقام‌های امنیتی در سوئد رسیده بود، خودش یکی از مقامات پلیس امنیت سوئد بود. برای همون از اون به بعد در واقع ایرانی‌ها تحت نظارت قرار دارن. حدود 1 دقیقه بیشتر فرصت نداره مهران. خودت هم اشاره کردی کارهای از این دست توسط جمهوری اسلامی کم نبوده. این ماجراها روی جامعه ایرانی تبار سوئد چه تأثیری گذاشته؟ واقعیتش اینه که اینجا دقیقاً مصداق همون ضرب المثل معروف تر و خشک با هم میسوزن. خب از زمانی که این جاسوسی ها انجام شده برای بخش بزرگی از جامعه ایرانی تبار سوئد یک قانون نانوشته شکل گرفته. در بسیاری از حوزه‌های حساس ایرانی تبارها عملاً وارد نمیشن یا اجازه ورود پیدا نمیکنن. خیلی از شرکت هم که ایرانی ها رو استخدام میکنن حتما اونها رو به سپاه پلیس امنیت میفرستن برای مصاحبه و خیلی از احزاب در واقع که حاکم هستن میخوان
قانونی رو ثبت کنن، به تصویب برسونن که خیلی سختگیرانه تر به این موارد برسه و خب این موجب مشکل بزرگی برای ایرانی تبارهای سوئد شده. ممنونم از تو همکارم مهران عباسیان در سوئد و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. تا فردا و برنامه بعدی بدرود.